وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیرا. برادر در اومدین سلام میکنم. و بله برادر عزیز، جرمه تماشایی هستم و شیعه ها سازگاری هستم. گپ های هم برادر که گپ میزنه اگر همون که بگین قیچی کرده هستن. مقصد بحث ای است که شیعه ها بحث میکنن که شیعه ها یکی صوفیه گمراه که شما میگید که مقبره کردن در بالای قبر حرامه و حدیث از علی رضی الله عنه روایت است که هر قبری که از یک وجه بالا باشه او را باید که چی شود هموار کرده شود. پس چرا در قبر بالای قبر پیامبر صلی الله علیه و سلم یک گنبد کلان هست؟ جواب این است که برادر عزیز که این گنبد که فی الحال هست این در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم بعد از وفاتش نبود، در ابوبکر صدیق در زمان خلافت عمر رضی الله نبود، در زمان خلافت عثمان رضی الله عنه نبود و در زمان تابعین و تبع تابعین نبودند. پس از کجا آمد؟ این در زمان امپراتور عثمانی، در زمان امپراتور عثمانی بعد از امارت عثمانی همین ترک‌ها ساز کرده هستند، همین ترک‌های بدعتی خرافاتی. فهمید؟ و جنگ بین محمد ابن عبدالوهاب و بین شاگردان محمد ابن عبدالوهاب به همین دید امپراتور ترکایی که اکثرا مشرک بدعتی و خرافاتی بودن به همین خاطر صورت گرفت که اینها در همه قبرهای صحابه ها را گیرچه سمین گرفته بودن، گیرچه سنگ بودن، گیرچه ریشته بودن و هر کدامش علاهده زیارت میکردن و حتی بعضی کسا خاکای اونو را میخوردن و اشعارها شعرهای شرکی و بدعتی و خرافاتی در درهای مکه و مدینه و در بالاهای قبرهای صحابه نوشته بودن. اصل اختلاف شاگردان محمد بن عبدالوهاب با ضد صوفیه گمراه همین چیز سبب شده هست. فهمید؟ این چیز در وقت خلافت، در وقت امارت عثمانی برپا شده است. یعنی بعد از تقریبا بعد از 400 500 مثلا 600 سال یا 700 سال یکی بیشتر باشه. بله فهمید؟ این در این وقت شده است. او آدم یکی چی بود؟ برای قبر پیامبر این هست، برای مثلا چی مقبره پیامبر صلی الله علیه و این هست. یکی در برای آرامگاه پیامبر بگیم جوابش همین است که را مو کردگی نیست، این صحابه کردگی نیستن، تبع تابعین کردگی نیست، این بدعتی ها کردگی هستن. پس چرا این اگر بدعتی کرده باشن ما از بین نبریمش؟ به خاطر که بعد دلیل میشه او باید دلیل میره که وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم مکه را فتح کردن به مادر عایشه گفتن که ای عایشه اگر همه قوم تو سبب فتنه نمیشید ما میخواستیم که همین کعبه را دو دره بکنیم. حاضر بینید کعبه یک در دارن و درش در بلندی هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند که میخواهم که درش در زمین و دو دره بکنیم، از این طرف بدرن از اون طرف بدرن و هر کس نماز نفل بخونه ثواب بگیره. فی الحال داخل بیت الله نماز خوندن تنها برای 4 تا کافر مرتد زندیق جایز است، تمام، نه برای مسلمان ها، نه برای صالحین. پرزیدنت ها میره در اینجا میدارن داره اینا چی کار؟ خرچی داند لذت قند و نبات، تربه که باشد و کنج رباب. این خرای کافرها چه قدری داخل مکه را میدن که اونا برن عالمان ندارن، اهل علم مجاهدین صالحین داخل نشن. فهمیدی پیامبر ایش میخواسته بکنه و پیامبر صلی الله علیه و سلم به همین مقصدش چی نرسید، یعنی همیشه فرصت نبود، همیشه مردم آماده نبودن. تمام؟ این برادر همین گپ میگن، گپش قیچی میکنن که میگه که همین بینای مکه میگه از مشرکین است. راست میگه، مقصدش که نیست ساختمانی که حاضر هست امیر مشرکا ترتیب داده هستن. این طریق مشرکا هست. اگر که این از مشرکان این مثل مشرکا ساز کرده هست، این حجاج بن یوسف ساز کرده است. حجاج بن یوسف امیر کرده است. عبدالله بن زبیر رضی الله عنه در زمان خروج، در زمان مروان عبدالملک بن مروان، در زمان همین که حجاج شهیدش کرد، همین آدم در مکه امیر بود. عبدالله بن زبیر مکه چپه کرد و
چی شد؟ تهجویش با چکرتر کن و بقوارش کرد و درش کرد و در زمینش کرد. از زمین بدون مثلا چی پامونک بدون لسنیسه داخل میشدی، از این طرف از اون طرف میبرو میدین. تقریبا یک 6 ماه یا 7 ماه همین کار دوام داد در دور عبدالله بن زبیر. در هم وقت اختلافی که اومد در اختلاف در زمان ملوکیت بعد از یزید بن معاویه، اما که حجاج هر طرف مثلا عراق در جنگ کرد، سعد بن زبیر شهید کرد، عبدالله بن زبیر شهید کرد، مثلا هزارها صحابه شهید کرد. خلاصه هر کار که شد در عبدالملک بن مروان امیر شد و خلیفه شد و حکومت چی یک حکومت شد، همه مسلمان ها جمع شدند. در همین زمان با حجاج اومد زدیت کرد و ظلم کرد به صحابه و صحابه را شهید کرد و باز همین چرا بیت الله را چپا کرد و باز مثل همون ساخت اولش کرد مثل مشرکان. فهمم؟ انا این است مقصد اصلی. انشاءالله اگر ما خلافت بگیریم انشاءالله بدرش میکنیم و درهاش در زمین باشه و هر مسلمان داخل شود نماز بکنه. فما تو بکنی ما بکنیم، همینجا 200 نفر کسی که هست اینا همش حق دارن، همین مسلمان ها بغیر که دیگه کافر همه حق داره که بدره اوجا بهترین جا و اوجا نماز بکنه. انا این از مقصد اصلی. این است که بین برای ما یک سنگ سیاسی یکی گفته سجده کنی نعوذ بالله. الله میگه که فولوا وجهکم شطر المسجد الحرام، که چهرهاتون که تا این وقت بسمی مسجد اقصا میخونده اگه بسمی مکه نماز میکنه. پیامبر صلی الله علیه و سلم اول به طرف مسجد اقصا نماز میخونن، میگن که قبله اول به همین خاطر، بعد با طرف بیت الله شد، بعد تا روز قیامت دیگه طرف بیت الله نماز میخونین. انا یک تفصیلا درباره این قصه. جزاکم الله خیرا.